توانی این خط و نشان لبریزم از عشق آرامش جان باران به بارد عجب حال خوشی شاید ندانی ولی باعثشی من نتوانی این خط و نشان لبریزم از عشق آرامش جان باران این مسافتی که میبینی داریم میریم 18 سال پیش این مسافت رو مثلا ما موقع مثلا ماشین نداشتم خودم میرفتم و میومدم خیلی سخت هزینه ها و از هزینه مثلا یه دختر از دوستا بلند میشه میره شهر یه ذره واسه جب به سنگی نمیتونه اصلا همچه چیزی رو قبول کنه یه دختر اصلا فوتبال بازی میکنه اصلا برایشو خیلی عجیب ولی میگم خدا رو شکر یه خانواده ای دارم که هم ورزشی هم خودشون ورزشکارم و واقعا پشتم بودن اون موقع تیمی که گرگان داشت منتخب استان گلستان که کم کم اون تیم تبدیل شد به تیم سرخپوشان گرگان دیگه مسابقات میرفتیم با بچه ها تمرین میکردیم خیلی سخت بود این رفت آمده واقعا الان بعض از بچه هامو مثلا بچه های غیر بومی بلند میشن میان گرگان کاملا شرایطشون رو درک میکنم یعنی واقعا لمس میکنم که چقدر اذیت میشن خود رفت آمد مسافتش بماند خستگی بعد از تمرین میخوای باز این مسافت رو برگردی و هزینه ای که باید متقبلشی اینا خیلی سخت سلام خوبی؟ قربانه چه خبر؟ من اول بال جاده داره من اول این به تبلیه برم اول زمین چمن خب؟ قربانت برم اول برم زمین چمن یکم بودم بعد این به تبلیه قربانت مواظب خودتون باشی خدا حافظ من خیلی با این زمین و این روستا خاطره دارم تو همین زمین شروع کردم به فعالیت های فوتبال فوتبال از اینجا یاد گرفتم خاطره براتون تعریف کنم از مدرسه من توی دوران پیش دانشگاهی فقط ورزش و بیس گرفتم بقیه همه زیر ده یعنی از 13 تا درس 12 تاشو تجدید شدم سالیان سال رفتم مدرسه شبان روزی تا تونستم که درسامو پاس کنم ولی الان کارشناسی تربیت بدنی دارم این هم بهتون بگم خاطره فوتبالی والا همه تک تک لحظه‌هایی که تو فوتبال گذروندم تو تیمایی که بودم آینده سازان، زباهن چه میدونم تیم ملی، سرخپوشان گرگان همش واسم خاطره ولی اون خاطره‌ای که خیلی بیشتر همیشه یاد میکنیم با بچه ها صحبتشو میکنیم و اینا قهرمانی ها بوده که با سرخپوشان نایب قهرمان لیگ برتر شدیم با اکثریت بازیکنای بومی از طرفی هم با آینده سازان سال 94 بود اینا تونستیم قهرمان لیگ برتر بشیم ملی هم که سال 92 بود فکر کنم غرب آسیا رفته بودیم اونجا نایب قهرمان غرب آسیا شدیم یه خاطره دیگه هم هست که خیلی تلخه ولی حالا شیرینشو گفتم تلخش هم بذار بگم دیگه مسابقات مقدماتی المپیک لندن رفته بودیم از گروهمونم رفتیم بالا با اقتدار صعود کردیم رفتیم بالا مسابقات
مرحله بعدش اردن بود. رفتیم اونجا، نماینده فیفا به ما گفت که نمیتونیم بازی کنیم. گفتیم چرا آقا، این همه تمرین تو سرما گرما دور از خانواده، هزینه، چی میدونم. گفتن نه نمیتونیم بازی کنیم، به خاطر اینکه ما قبلا به ایران نامه زده بودیم که به خاطر حجاب نباید ورود کنن به این بازی‌ها. شما واسه چی اینجایی؟ رفتیم با کلی آرزوهای برباد رفته، دست خالی برگشتیم. اون خاطره هیچ وقت یادم نمیره و جز تلخ‌ترین خاطرات زندگیم. اسفند دود میکنه موقع رفتن هم همیشه دونه میندازه و به آب میپاشه و این بیکارم بفرم بفرم این تیم سرخپوشان گرگانه که اون سال سال 92 بود نایب قهرمان لیگ برتر شدیم. اون عکس تیم ملیه که مسابقات ابوظبی رفته بودیم غرب آسیا که اونجا هم نایب قهرمان شدیم. اینم عکس تیم آینده سازان میان نجف آباد، اینم توی لیگ ما سوم شده بودیم. این عکس هم که عکس خودتونه دیگه، فوت لیدی دروی اصفهان، بازی بین سپاهان و زوبان که آقای جعفری زحمتشو کشیدن. این عکس رو من خیلی دوست دارم. این عکس توی تمرینای تیم ملی گرفته شده، به این جهت دوستش دارم که چون پست خودم دفاعه، تمرینی که به ما داده بودن توپ رو انداخته بودن جلوتر و من از پشت اضافه شدم. این خانم ندا عبداللهزاده است که من اضافه شدم، توپ رو ازش تونستم بگیرم و همین حس خوبی بهم میده این عکس. بین این مدالا این دوتا واسه هم خیلی ارزشمنده. اینکه مسابقات غرب آسیاست که نایب قهرمان شدیم و اینم تیم آینده سازان میان نجف آباد که قهرمان لیگ برتر شدیم. این تندیسه خب تیر ماه 91 به عنوان جوان برتر استان انتخاب شدم. حاجم چند تا بچه دارنی؟ 5 تا. چند تا کیجا، چند تا ریکا؟ 3 تا کیجا، 2 تا پسر. دخترها چیکار کردنه؟ پسرها چیکار کردنه؟ پسرا یکی تهران داره کارمند بانک، یکی گرگان داره کارمند بانک. به سلامتی. دخترها چی؟ دخترها یکی مهدی خانم هسته، خدا حفظش کنه. یکی هم که تهران داره مهدی کودک داره، یکی دانشجو معلم. وعیده شیتون بیه بچه بیه؟ نه به بچه هایچ کدوم هست شیطان نمیده. من که بهتون گفتم بریم بگوستیم بیه آروم بودم. حاج آقا شما ببین وعیده شیتون بیه یا نه؟ وعیده تاج سر نمیده. هیچ خاطره ای از دوران بچگیش چه دارن این فوتبال بازی ها کردن؟ چرا اتباقا حیات داشتیم دستمان های قدیم تو اون حیات با هم بازی کردن. خانم وعیده درس خون بود؟ درس خون چون فوتبال بازی کرده خاله وجود نمروش برو در دیه خوب دیه بازو کلکل میگرده باش؟ نه کلکل من هیچ کدوم هم بچه هایچه کلکل نکردم. بشه باش درس مخش نمیست کنه دیگه کار نمیست کنه. درس نخونسته کلکل نکردی؟ نه. خاطره ای دانی از این دوران از وعیده که همشه تیاد دوه از دوران محصلیش بازیکن بیه فوتبال بازی کرده؟ خب من نشیم مثلا زمین سر یا می دیگه بی با همون بازی و اینا خانه خواسته گفته همزا غذا درست کنده سفره تنی کنده یه چی بخوری
یه همین چیزو. پس کارهای خونه هم بله دسته. آره دانش خونه. آره خب چی فکر کردی؟ نه همه دست با چلو تنیستم. سفرهای برای بازی تیم ملی دلتنگ بی؟ دلتنگ هر مادری برای خوشن دختر بره نمونه. درسته. دفعه بعد امو خواست دعوت با به اردو تیم ملی نتی نشو؟ نه در اتمام زخ کرد من تا گروه شما به پیشی با من. با وجود این که دور بیه دل تنگ بیه ولی دوست داشتم برو بازی دیگه. خب دلیلش چی بیه؟ علاقه داشته. آها به خاطر علاقه خودش. بسیار عالی. دوران بچگی وحیده من زمانی که در یک خانه قدیمی دیگه حیاتی داشته، در اون حیات با هم پدر و دختر و برادرها با هم بازی کردیم. الحمدلله سیر به قول گفتن محفظه دیگه از همون لحظه استار بخارده. خدا را شکر که الان هم شما ها در جهران دارم نیکه وحیده کیه. انشاءالله که آرزو داره که خوشبخت باشه و محفظ باشه و درجات عالی آن کاری رو که دارنه انشاءالله به درجات عالی برسه. بس سلام. حاجا 18 سال پیش توی یه روستا اتو کیجا ورزش کرده، اونم فوتبال. مرده مثل عجیب نیه؟ صحبتی نکرده نه؟ حرفی نزونه؟ چرا حتما قابل تشویق بیا. بعضی ها مردم تشویق کار ندارد، بعضی ها هنوز آن فکر و گنجایش فکری ندارد که بخواهم برداشت خوبی دارن. ولی خب مرواز قشن میده، بعضی ها خیلی هم تحصیل کار ندارد، بعضی ها هم تشویق کار ندارد. خاصه دایی هایی که همه فوتبالیست بیدن، بعد در کنار به دلینن به ریاد دانن چه کار کنن چه کار نکنن. بعد برادران که هر کدوم یدی هستن در خونکار. پس حامی داشت. بله. شما هم سفت و سخت پشتش بودی. بله من هم یه زمان فوتبال بازی کنم در سیم آن زمان قدیم قبل از انقلاب. خب فوتبال با قول گفتنی ها از اول در وجود خانواده ما دلیه. یعنی شما ورزش مخصوص مرد، فوتبال مخصوص مرد ندونستنی؟ نه این حرف ها چیه؟ موفقیت برای زن و مرد خاطیه، چه فوتبال باشه، چه مهندسش باشه، چه خلبانش باشه برگیه. وحید جان از دل یه روستا یه همچین پدر مادری با این طرز فکر و سطح فکر بالا باعث شد که برای تو دنبال علاقت بری و به این درجه از موفقیت برسی. میخوام که خودت از این احساست و از نقش پدر مادرت در این باره صحبت کنی. خب قطعا خیلی تو این راه نقش بسزایی داشتن خانوادم. واقعا اگه اینها نبودن من شاید به اون چیزی که باید الان میرسیدم نمیرسیدم. دعای خیرشون همیشه پشت سرم بوده و هر لحظه که کارم داشتم ادامه میدادم اینا همیشه به یادم بودن و مثل یه پشتیبان پشتم محکم مثل یه کوه حمایتم کردن. و جا داره که از اینجا ازشون تشکر کنم به خاطر اینکه همیشه کنارم بودم و هیچ وقت احساس نکردم که تنها. دستشون از اینجا میبوسم. شما موفق باشید. پس اون فرزند صالحی بود براتون وحیده؟ بله حتما همیشه بوده. تا زمانی رو که ایشون زنده هستن دعا بشه. منم زنده هستم دعا بشه. صحبت پایانی اگه داریم بفرمایید. صحبت پایانی من دیگه وحید جان من افتخار من بوده. بچه ها همه افتخار من بودن. بچه های من همه شون افتخار من بودن. وحید جان نقش دیگری داشت که افتخار من بودن. آرزوی سربلندی ایشون را از خدای خودم مسئلت دارم. توصیه به پدر مادرهای دیگه که بچه هاشون دختراشون مخصوصا دوست دارن وارد این عرصه بشن ولی پدر مادرها تمایل ندارن. توصیه این حقیق به پدر مادرهای دیگر که بخوام مثلا بچه هاشون بخوام ورزش داشته باشن، چه دختر باشه چه پسر باشه، مانع نشن.
چون موفقیت همون جور که برای پسر هست برای دختران هم هست. ما میبینیم که دخترها درجات بالاتری از پسرها میرسن. پس برامری شکی نداریم که ما بخواییم که شما باشیم ایشون نماشیم. نه فرقی نمی کنه. خواهش میکنه از پدر مادرها که بگذارن بچه هاشون محفظ بشن. آن چیزی که دوست دارن. خب اینجا دارد که من ایسی شکر داشته باشم از کانال فود لیلی که قدم رنج فرمودن زحمت کشیدن. زمینانی رو که محفل ما رو مزین کردن، خانه ما رو مزین کردن. ممنون و سپاسگزاریم که متحمل زحمات شدیم. خداوند انشاءالله جزای وافی عنایت بفرماید. ممنون و سپاسگزارم. ممنون از شما. حتی خواهم شما صحبت پایانی اگه داریم بفرمایید. دست شما درد نکنه، زحمت بکشید. ببینید اینجا زحمت بکشید و شرمنده است که من دیگه بلد نیم صحبت کنم زیاد. با کارمانا تمام بگه بیکار ببینی بیم برگان باشه پیرو یعنی خواهم باری می آشپزی بلد نیمه قربانت کار ندارونی برگان قربانت کار ندارونی خدا حافظ یکی از خاطرات هم خوب رضا براتون تعریف کنم. خیلی سالها پیش که تو سرخوشان گرگان بازی میکردم و پستم هافبک وسط بود. وقتی که من از این موقع مثلا خسته میشدم نمیدویدم خاله بهم میگفت میزد پشتم میگفت میخوایی مسنجر بدم. خیلی دقیقا مکمل هم بودم. خاله زیاد میدوید تو زمین، تعرضش خیلی زیاد بود. وحید پاسور خوبی بود، کمتر حرکت میکرد توپو میگرفت مینداخت، باز میکرد بازی رو به جنهایی. خاطر همین خاله همیشه هرس میخورد. خاله بیشتر مدافع تو فاز دفاعی بود، وحید بیشتر جلو بازی میکرد و هیچ وقت هم نمیدوید، همیشه زنبک بازی دنبا بود. مصبت اون رو بسه هم یک بوده های میگیم بسه شمی جمعان هم یک بوده میزدیم. ببین دوتایی از سر خط دروازه خودمون تا اون نوک جلو یک بوده هایی کنم همینجور میرفتیم. هیچ کس هم انگار ساخته میکردیم جابی این یه ساخت یادش بخیر. خاطرات خیلی خوبی داریم اینجا. بچه ها واقعا بچه های خیلی خوبی بودن. تیم کاملا بونی بود. اون موقع اصلا قرارداد نبود، فقط عشق بود کارم. پایی بود مینویسای درمز و آبی میرفتیم سفر ایرودا کرماشا چهار در بلاسی درکت ماره تو بیامونه کرماشا تیم تهران اومده دست میگه داد بایدیم این قضیه اوتوبوس ببینم خب باتش گرفتن بلاسی دا اینا آبای من یه تیم دیگه هم تجربه کردم تو تونل اتوبوس آتیش گره بچه ها نمیدونی چیجوری از اتوبوس اومدن بیرون همه با پرتوها شد آی از این تونل میخواستم فقط فرار کنن که تو خب تو بریم دیگه بعدا بسته بگیرم تو میتری که همه هم میرفتیم همه ولی حدیث جالب بود تا تو زمین هم بهش بودیم آتیش میدوید میدوید از در داشت از تونل در میرم رفتیم گرفتیم سال 92 که تیممون نایب قهرمان
لیگ برتر شده بود واقعا یه تیم فوق‌العاده و استثنایی بود. بچه ها اکثرا بومی و با جون و دل بازی میکردن. الان نگران بازی کنم مثلا میخوام فوتبال شروع کنم اول دنبال اینه که یه کفش دو میلیونی سه میلیونی بگم با تایگر داری قرمز آبی رو داره با اونا شروع کردیم مثلا برای ما مهم نبودن کفش از تو بکفش بودن. آره کفش خیلی با هر دارش بکرد خاطراتی که ایش باید فراموش نمیشه تزوب گذشت بگیم حاضرم همین به یه زندگی رو بدم دوباره برگردم یه تایی رو بگیم دوباره این بازی کنیم؟ تنها آرزوی که بهم بگن دارم چی همین؟ هیچ چیز از این دنیا نمیخوام فقط دوباره برگردم بازی کنیم اگه ده با اون که دو تا زانو برای جردن شده بری ده بار دیگه هم برگردم همین کار رو میکنم تو کمی اینگه بزرد یه کتاب سور ما برای چمن تمرین کردیم اون موقع هر کی ما رو میدید میفهمید دیگه ای با من الان فکر کنم الان اگه بگن صد یک کورت چمن نمیرم ولی اون موقع با من عاشق فوتبال بودیم بابا یه بار سالون رفته بودیم ستایی ستایی من و خاله و انسی و شاره رفته بود بشیم تمرین کردیم با چه انگیزه ای آدم ستایی بره تو سالون یه نکته مصفت که همیشه ما سه چهار رفت داشتیم همین که تمرین هم برامون قشنگی میدونی قضیه خاله گفتن رو از کجا شروع شد؟ خاله فرزاده هاشو می آورد تمرین بعد صداش میخواستم بکنم میگفتن خاله خاله بعد هیچ دیگه تمام تیم همه میگفتن از اون به بعد دیگه خاله صداش میخواستم بکنم میگفتن خاله همین شد به خاله به یه سری مسابقات هم رفته بودیم یه تیم دیگه با ما اتفاق شده بود بعد نصف اتوبوس میگفتن خاله نصف اتوبوس میگفتن همه شده جان خاله یکی از دوستای بسیار قدیمی یکی از همتیمی‌های بسیار قدیمی و بهتون بگم از اون موقعی که اصلا چشمم رو باز کردم شروع کردم به فوتبال بازی کردن خاله رو دیدم فهمیدم همینطور یکی از دوستای بسیار قدیمی چندین ساله یعنی بهتون بگم اینا دوستایی که دارم میگم بالای 10 ساله بزنم به تخته کلن الان 17 ساله که هم دیگر رو میشناسیم فهمم دفاع آخر تیم بود با توب ازش رد نمیشد خودم میکشتیم نمیشد من همهش بهش میگفتم تو خیلی سخت پری بچه ها نمیذاشتن تو به من برسه زندگی